میکنید و ما از شما سپاسگزار هستیم دوست عزیز. اگر اجازه بدید به تهران می رویم. تلفنی داریم از تهران. سلام تهران، بفرمایید. سلام تهران، بفرمایید. سلام علیکم. سلام عرض قربان، بفرمایید. وقتتون بخیر. آقای فرودی جانم، میخواستم این مسئله عنوان کنم. توجه کردین؟ بله بفرمایید. مملکتی که میرن نامه میندازن تو چاورای امام زمان، چلو کباب برای امام زمان میفرستن. این فوتبال مسخره بازیه. الان امام زمان دیروز گرسنه‌اش بود، من میخواستم برم بریدم براش، ریختمش برای سگی. اجازه بدید، خیلی از لطفتون ممنونیم که به ما تلفن کردید، ولی استدعا میکنم که نزاکت رو رعایت بفرمایید و عفت کلام همینطور. و اجازه بدید فقط به بحث امشبمون بپردازیم که در رابطه با فوتبال. من یک سوال میخوام مطرح کنم با آقای افراخان و آقای